بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث دینی در خدمتتان می باشم. مواردی که در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی وارد شده است به عنوان فرامین ربانی و دستورات نبوی علیه السلام. پیروی از این فرامین الهی در واقع یک فرد مسلمان را به سمت و سوی ایمان نزدیکتر می کند و سرپیچی از فرمان ربانی و فرمان نبوی انسان را به معصیت نزدیکتر می کند و هر چقدر که این فرد مسلمان به قرآن کریم و سنت پاک نبوی خودش را نزدیکتر کند، یعنی این که در واقع به ایمان خودش می افزاید و هر چقدر که از قرآن کریم و سنت پاک نبوی فاصله بگیرد، این است که از ایمان در واقع فاصله گرفته است و خواسته یا ناخواسته درجات ایمان نزد این فرد مسلمان کاسته می شود. یکی از مواردی که در واقع در حدیث پیامبرمان علیه السلام که در نشست‌های گذشته پیرامون اون مسائلی عنوان شد، یکی از گناهان کبیره‌ای که پیامبرمان علیه السلام در مورد اون هم فرمایش دادند این است که از گناهان هلاکت کننده یک موردش این است که والتولی یوم الزحف. پس اینجاست که مراد و مقصود زمانی که بنا به دستور حاکم در اونجا جهادی برقرار باشد، این است که یک فرد مسلمان بایستی ثابت قدم باشد، از این جهاد در واقع سرپیچی نکند. این آیات کریمه قرآن کریم بر پیامبرمان علیه السلام نازل شدند و در جهادهایی که پیامبر علیه السلام در اون چندین غزوه‌ای که داشتند این آیات نازل می شد برای اینکه شاگردان پیامبر علیه السلام را تشویق و ترغیب کنند به حضور در میدان جهاد. یکی از این آیات که به این موضوع اشاره دارند این است که الله ذوالجلال می‌فرمایند یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم الذین كفروا زحفا فلا تولوهم الادبار ومن يولهم يومئذ دبره الا متحرفا لقتال او متحيزا الى فئة فقد باء بغضب من الله و مأواه جهنم و بئس المصیر. توجه بفرمایید که در این آیه مؤمنان را خطاب قرار میگیرد. مؤمنان، الله واحد عز و جل مؤمنان را مورد خطاب قرار میدهد که هر وقت با کفار در میدان جهاد روبرو شده اید و در واقع در میدان جهاد و رویارویی با آنها فلا تولوهم الادبار. یعنی چه؟ یعنی این که به اونها پشت نکنید، در واقع در حال فراری شدن نباشید، فرار نکنید. و من یولهم یومئذ دبره الا متحرفا لقتال او متحیزا الى فئة فقد باء بغضب من الله. پس اگر کسی در میدان جهاد، اون جهادی که الله و رسولش به اون دعوت کردند، پشت کند، فرار کند و حاضر نشود و به ندای الله و رسولش لبیک نگوید، بداند که فقد باء بغضب من الله، یعنی اینکه الله واحد عز و جل بر او چه خشمگین می شود. این آیه کریمه و دیگر آیاتی که در مورد جهاد بر پیامبر ما علیه السلام نازل شدند که صحابه را در اون زمان به جهاد تشویق کنند. این آیات خاصی می باشند و می توانند هم عام باشند. پس بعد از وفات پیامبر علیه السلام هر نوع جهادی که اتفاق می افتد بایستی چه به فرمان حاکم باشد، به اذن حاکم باشد.
اما اون مسائلی که در واقع اون احزاب و چریک‌ها و گروه‌هایی که در واقع برای خودشان بساطی دارند و جنگ‌های را میندازند به اسم جهاد، این جهاد نیست، بلکه این مخالفت با قرآن و سنت. پس جهاد شرط و شروطی دارد. یکی از اولین شرط و شروط‌های این است که در واقع به فرمان ولی امر مسلمین باشد، به فرمان حاکم مسلمین باشد. این مورد اول. مورد دوم، آیه چنین میگوید که در واقع حضور در میدان جهاد و در واقع عدم فرار یک فریضه الهی است و فراری شدن از میدان جهاد اینجاست که یک معصیتی باشد. در آیه دیگری هم داریم یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فثبتوا. پس اینجاست که باز هم مؤمنان را مورد خطاب قرار میدهد الله واحد عز وجل و میفرمایند که ثابت قدم باشید در میدان جهاد. واذکروا الله کثیرا لعلکم، و اینکه در واقع از نام و یاد الله واحد عز وجل بسیار چه یاد کنید. و اطیعوا الله و رسوله، در اطاعت الله و رسولش باشید. پس اینجاست که یک امری است که یک فرد مسلمان در واقع بایستی تابع قرآن کریم باشد و تابع سنت پاک نبوی. یا ایها الذین آمنوا، بعد در واقع میفرماید که و اطیعوا الله و رسول. در جای دیگر میفرماید یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. توجه فرمایید. پس اطاعت از الله واحد عز وجل باشد، اطاعت از پیامبر ما علیه الصلاة و السلام باشد. در مورد در واقع کلمه اطاعت و فعل اطیعوا در اینجا دو بار تکرار می شود، برای اینکه اطاعت از الله و اطاعت از رسولش علیه الصلاة و السلام مطلق می باشد بدون قید و شرط. اما بعدش می فرماید با اولی الامر منکم، و اطاعت از ولی امر تا زمانی بایستی باشد که اون ولی امر در اطاعت الله و رسولش باشد. چرا که پیامبر علیه الصلاة و السلام می‌فرماید لا طاعت لمخلوق فی معصیة الخالق. یعنی اگر یک در واقع رهبری، اگر یک حاکمی برخلاف قرآن و سنت دستوری دهد، اینجاست که بنا به این آیه کریمه اینجاست که اطاعت از او چه معصیت می باشد. پس در دین مبین اسلام همه چیز روشن می باشد و دین اسلام بسیار ساده و سهل و آسان می باشد. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول، همونطوری که در واقع در آیات مکرری آمده و در اینجا می فرمایند که و اطیعوا الله و رسوله ولا تنازعوا فتفشلوا. یعنی چه؟ یعنی با یکدیگر مناقشه نکنید، درگیر نشوید، در واقع امر الله و رسولش را ترک نکنید. اگر این کار کنید بین شما اختلافی اتفاق میفته، درگیری پیش میاد، تنازع پیش میاد و اسلام با درگیر شدن با تنازع در واقع مخالفت میکند. اسلام دین رحمت است، دین یسر و آسان و سهولت است. اون کسانی که در اسلام در واقع شدت میگیرد، بر خودشان در واقع و بر دیگران سخت میگیرند، این از اسلام نیست. اسلام به خشونت دعوت نمی کند. اسلام دین رحمت است و به یسر و سهولت و آسانی چه و مهربانی دعوت می کند. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. پس اینجاست که اگر شما درگیر با یکدیگر درگیر شدید و از فرمان الله و رسولش دوری جویید و از فرمان ولی امر مسلمین، چرا که فرمان ولی امر مسلمین فرمان یک حاکم تا زمانی که در اطاعت الله و رسولش باشد از واجبات می باشد. پس اگر این در واقع فرمان برداری نکنید، سرپیچی کنید، اینجاست که اختلاف پیش میاد و اون ابهت خودتان، شخصیت خودتان، قوت خودتان را چه از دست خواهید. واصبروا ان الله مع الصابرین، و از جمله صابران باشید، صبر کنید. پس این دعای کریمه قرآن کریم این موارد مهم را
و ثبات در میادین جهاد میرساند. این آیاتی که الله واحد عز و جل مؤمنان را خطاب قرار میدهد و این آیاتی که بر پیامبرمان علیه الصلاة و السلام و در مورد تشویق و ترغیب شاگردانش نازل شده است و می توانند این آیات عام باشند، چرا که قرآن مناسب است برای هر زمان و هر مکانی. خب یکی دیگر از مواردی که اینجا هم بایستی اشاره کنیم، عنوان شد بر این که التولی یوم الزحف، یعنی اینکه پشت کردن به میدان جهاد در روز جهاد از گناهان کبیر است. اما ممکن است تاکتیکی باشد، ممکن است در اونجا مسلمانان تاکتیکی داشته باشند، همان مصطلح کر و فر، یعنی اینکه در واقع یک نقشه‌ای باشد، تاکتیکی باشد که سربازان اسلام، مجاهدین اسلام این است که میدان را خالی کنند تا اینکه بتوانند دشمن را محاصره کنند و یا اینکه بتوانند در واقع انرژی مضاعفی از نو بگیرند و کلا تاکتیکی باشه. همان گونه که در جنگ احد این اتفاق افتاد. در جنگ احد زمانی که مشرکین مسلمانان را محاصره کردند، اینجاست که تنها راه صلاح و تاکتیک مهمی که صحابه در اونجا به کار بردند برای مدتی متفرق شدند. تاکتیک این بوده که در مقطع زمانی در واقع متفرق شوند و پس از متفرق شدن بار دیگر در کنار رسول الله صلی الله علیه و سلم چه جمع شدند. پس اینجاست که در وهله اول اون چی که در این آیات کریمه مطرح می باشد این است که در واقع در مقابل دشمن ثبات بایستی کرد، ایستادگی بایستی کرد. پیامبر ما علیه الصلاة و السلام در تقریبا 28 غزوه که در اونجا حضور داشتند، صحابه کرام نقش بسزایی داشتند، در اونجا حضور فعالی داشتند، در اونجا حضور فیزیکی داشتند، شمشیر را بر علیه دشمنان اسلام و بر علیه سران کفر و شرک چه برهنه کردند. پس این دینی که امروز در اختیار ما می باشد، توجه بفرمایید بینندگان عزیز و محترم، این دینی که امروز در اختیار ماست، در پیشرفت این دین و در نشر این دین پیامبر علیه الصلاة و السلام به اتفاق شاگردانش متحمل سختی های زیادی شدند. پیامبر علیه الصلاة و السلام در رساندن این دین، در تبلیغ این دین، در رساندن این دین به نسل‌های آینده در واقع آزار و اذیت‌های زیادی متحمل شدند از جانب مشرکین و کفار و منافقین و همچنین شاگردان ممتاز رسول الله علیه الصلاة و السلام که صادقانه در خدمت پیامبر علیه الصلاة و السلام بودند. اینها در جهاد نقش مهمی داشتند. زمانی که آیاتی نازل میشد، زمانی که پیامبر علیه الصلاة و السلام فریاد میزد، صدا میزد، ندای جهاد میدادند، حاضر میشدند. و اینجاست که صحابه رضی الله عنهم مدال خودشان، هدیه خودشان از الله واحد عز و جل گرفتند. بیهوده نیست که الله ذوالجلال از شاگردان پیغمبرش علیه الصلاة و السلام اظهار رضایت و خوشنودی می کند، چرا که اینها در امتحان موفق شدند. در مدت 23 سال تمام در رکاب پیامبر علیه الصلاة و السلام بودند، تابع فرمایشات ربانی و نبوی بودند. پس اینجاست که در نهایت اینها مستحق شدند که الله واحد عز و جل در مورد اونها آیاتی نازل بفرماید و اظهار خوشنودی داشته باشد از اونها. والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی الله عنهم ورضوا عنه. توجه فرمایید چه کسانی سابقین در اسلام ما هستند؟ مهاجرین و انصار هستند.
مهاجرین و انصار مگه چیکار کردن؟ اینا کیا هستن؟ اینها صحابه بودن، اینها شاگردان ممتاز پیامبر علیه السلام بودن، اینها در میادین جهاد بودن، اینها در خدمت پیامبر علیه السلام بودن، اینها که این همه تلاش داشتن و سختی ها کشیدن که در واقع اسلام به ما رسیده است. و جالب اینجاست که حتی اون دسته از کسانی که از این سابقین، از این مهاجرین و انصار به زیبایی به خوبی پیروی کنند، یعنی این که حتی پیروان همین مهاجرین و انصار باز هم این رحمت الهی شامل اونها می شود. این اظهار خوشنودی الله ذوالجلال که در مورد مهاجرین و انصار ذکر فرمودند شامل افرادی می شود که از مهاجرین و انصار هم به خوبی تبعیت کنند. الله واحد عز و جل دعا می کنند که همگی ما بتوانیم یک در واقع پیرو خوبی باشیم برای قرآن کریم و سنت پاک نبوی، پیرو خوبی باشیم برای مهاجرین و انصار، اون مهاجرین و انصاری که در آیاتی چند مورد مدح و تمجید و ستایش الله ذوالجلال شدند. پس اینجاست که در نهایت رضی الله عنهم و رضوا عنه مدال خودشان گرفتن، این که الله ذوالجلال از اونها اعلام خوشنودی میکند و خوشا به حال فردی و یا افرادی و یا در واقع گروهی که الله ذوالجلال از اونها اعلام خوشنودی کند. در مقابل افرادی هم هستند که الله واحد عز و جل از اونها اعلام بیزاری میکند. پس این دو در یک میدان نمیتوان قرار داد، پس این دو با یکدیگر متضادند. افرادی که الله ذوالجلال از اونها اعلام خوشنودی فرمودند در واقع که مهاجرین و انصار باشند، همگی بایستی دعا کنیم که الله واحد عز و جل در حق ما لطف و عنایت بفرمایند که بتوانیم از پیروان خوب این مهاجرین و انصار باشیم. و در نهایت این مبحث عنوان کنم بر این که ورد زبانمان و دعایمان این باشد که در واقع الله عز و جل به ما توفیق دهد که از دوستداران شاگردان ممتاز پیامبر علیه السلام باشیم، چرا که اونها در خدمت اسلام بودند، در خدمت قرآن بودند، در خدمت سرور بشریت علیه السلام بودند. رضی الله عنهم و رضوا عنه. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.